USDT بزرگترین استیبل کوین ارزهای دیجیتال امروز میگن که از داخل بازار اروپا غیر قانونی شناخته میشه. ما با USDT ارزهای دیجیتال خریدیم، اینا قضیهش چی میشه؟ والا مارکت سقوط میکنه. باورهایی که با USDT ما خریدیم اینا چی شد؟ حالا ما باید پس دوباره سودا بکنیم و بریم امروز با USDC بخریمش، یا که نگاهش بکنیم یا که بازار افت میکنه. حالا چی باید بکنیم؟ چی کارا را باید در نظر بگیریم؟ سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال بوده باشین. ببینین خبرها از این است که USDT بزرگترین استیبل کوین ارزهای دیجیتال که معادل به $1 میشه هر USDT امروز میگن که از داخل بازار اروپا غیر قانونی شناخته میشه و مردم دیگه نمیتونه که ترید امرایش بکنه. از تمام صرافی‌های ارزهای دیجیتال که داخل اروپا هسته دیگه مردم نمیتونه از USDT استفاده بکنه. حالا برای شما سوال شاید خلق شوه که مثل که از من پرسیده شد در چند روز داخل اینستاگرام یا دوستای من زنگ زدن که ما با USDT بیت کوین خریدیم، ما با USDT اتریوم خریدیم، ما با USDT ارزهای دیجیتال خریدیم، اینا قضیهش چی میشه؟ والا مارکت سقوط میکنه. باورهایی که با USDT ما خریدیم اینا چی شد؟ ما باید پس دوباره سودا بکنیم و بریم امروز با USDC بخریمش، یا که نگاهش بکنیم یا که بازار افت میکنه. چی گپا خواهد شد؟ امروز در مورد این صحبت میکنیم. اولتر از همه در مورد USDT براتون میخوام بگم که یک USDT معادل به $1 آمریکایی همیشه وقت هر وقتی شما بخواید سودا بکنین یک USDT به معادل به $1 است. مثلا بیت کوین 1 لک است، شما اگر سودا بکنین $1 لک میگیرین و این USDT است، چون استیبل میگه یا نه استیبل همیشه وقت یک قیمت میباشه. حالا بعضی تریدرها میگه، بعضی کسایی که در مورد ارزهای دیجیتال میفهمن و بررسی کردن تحلیل میکنن فاندامنتال یا میگن که USDT دیگه از بازار خارج میشه، چون بازار اروپا از پیش گرفته میشه که بازار آمریکا هم که از USDC استفاده میکنه، پس دیگه از استفاده میکنن بازارهای بزرگ دیگه استفاده نمیکنه و این منجر به پیک خود شد. یعنی که ارزش $1 پایین خود آمد اگر این کار انجام شود قیمتش یعنی ارزش خود از بازار از دست میده و باعث ترس سرمایه گذاران میشه و قیمت بیت کوین، قیمت اتریوم، تمام بازار مالی را میتونه که یک کرش خیلی بزرگ را برای بندازه و آماده به این باشین. من نمیخوام برای شما دروغ بگم، من نمیخوام شما را خوشبین بسازم با این مثلا با این خبرها، چون این خبرها یک دفعه میاد داخل مارکت و باید آماده باشین. اگر این کار شود و اروپا بگه که ما از USDT دیگه استفاده نمیکنیم، فقط امریکا هم که از USDC استفاده میکنه چون از خودش هسته. USDC امروز با بلک راک اگه شما ببینین، بلک راک بالای بیلد سرمایه گذاری کرده و بالای سرکل سرمایه گذاری که سرکل تمامش مثلا USDC را جور میکنه و میسازه و پشت سر سرکل بلک راک است و بیلد است، به خاطر که کمپانی آمریکایی است و امریکا هر کاری که بخواد همون کار انجام میشه و بلک راک هم که یک کسی است که مثلا تجارت الماس در دنیا از افریقا پیش بلک راک است، او بزرگشان است کسی اجازه نمیده کارو بکنه و اینم که فعلا کریپتو را همه قسم میخواین که انحصاری به خود بسازن. از این خاطر بیت کوین خیلی است و ارزهای دیجیتال رشد داره است. حالا چی باید بکنیم؟ چی کارا را باید در نظر بگیریم؟ اولین پیشنهادی که براتون میتونم دوستانه و صمیمانه براتون بگم این است که امکان شاید داشته باشه یا نداشته باشه، من نمیفهمم، ولی شاید برای قیمتش از $1 پایین و شما دیگه یک معادل به $1 نمی داشته باشین. پس به خاطر از اینکه سیو باشین و در منطقه سیو باشین، شما نیاز دارین که برین و تبدیلش بکنین به USDC، یعنی USDT خود سودا بکنین و USDC بخرین. شما وقت داخل والتتون که برین، ما براتون نشان میخوایم بهتون بگذارین که براتون نشان بهتون میره خیلی قشنگ شما متوجه شوین که چه قسم شما میتونین این کار انجام بدین. خب داخل صرافیتون میشین، حالا هر ارز دیگه که دارین، حالا هر چیز دیگه که دارین وارد میشین. ما مثلا ببین ما بزرگترین پول خود USDC گذاشتیم فعلا استیبل کوین های خود، به خاطر که از اول هم USDC بود. بالای بایننس قوانین وضع شد که USDT رو باید حذف بکنن و کسایی که میخواین که کریپتو بخرن با USDC میتونن که برن بخرن و بایننس همین کار انجام داد. فعلا به خاطر از این دارم 1300 دونه USDT دارم، میخوایم که تبدیل بکنم به USDC. یکی خبر میتونم در بالا براتون نوشته بکنم، مثلا USDT USDC. شما میبینید که این بالا اسپات آمده
کلیک میکنم و اینجا میرم بای میزنم و میخوایم که تمام پول خود برم و USDC بخرم. بالا به جای مارکت به جای لیمیت مارکت انتخاب میکنم و میام 1260 دانه USDT که معادل به 1258 دانه USDC میشه بای میکنم. یعنی کم ارزش خود دست دادن نسبت به USDC. پس ببینید فعلا 1400 دانه USDT که دادم از بین رفت و تمامش آمد جمع پول USDC ما شد. و به این سادگی شما میتونید که تغییر بدین و به این سادگی میتونید که بالای USDC بگذارین پولای خود و هیچ مشکل نداره. حالا شاید به شما سوال باشه مثلا من 10 دانه اتریوم دارم و اینا مگه با USDT خریده باشم چی رخ میده؟ با اگه USDT بره صفر شه یا USDT از بین بره، از داخل اروپا از بین بره، آیا من پولای خود از دست میتونم یا آیا اتریوم پایین میاد؟ نه خیر، چون شما دیگه استیبل کوین ندارین. این فقط به کسایی هست که استیبل کوین نگاه میکنن. مثل از اینکه در پایین ببینین نوشته است 100 دانه USDT. اگر ارز دیجیتال USDT یا ارز USDT بره صفر شه ما دیگه ارزش نداره پول ما و ارزش پول ما دیگه $100 آمریکایی نمی باشه. ولی بالا 17897 دلار که USDC است اگر باشه همیشه وقت میتونیم از استفاده بکنم و سیف تر است نسبت به USDT. پس شما به این سادگی میتونید USDT خود تبدیل به USDC بکنید. حالا شاید نره به USDC صفر نشه یا شاید افغانستان باشه یا حالا هر گپ دیگه که شوه، ولی شما باید سیف باشین. ما اینجا قمار بازی نامدیم که کار انجام بده. از خود بلک راک و امریکا میخواد که ارزهای دیجیتال انحصاری به خود جورش بکنن و کسی دیگه قدرت نداشته باشه، مثل بیت فینکس که USDT از او است و کشور از هنگ کنگ است فکر کنم، بعدش هم یک شبه جزیره انگلیس در یک جای مثلا یا فعالیت دارن فلان بسمدان خود این نمیخواین کار شوه. از او خاطر شما بهتر است که بالا USDC باشین. جای نگرانی به اسطای نیست که شما با USDT خریدین و فقط اگر این خبر بیایه و USDT داخل اروپا منع شوه و غیر قانونی اعلام شوه، این به نفع بازار نیست. بازار میتونه که کوتاه مدت نزولی بسازه، این متوجه باشین. و خوبی دیگه ایشی است که قانون داخل ارزهای دیجیتال روز به روز زیادتر شده رسه و این قانون نشان میده که ارزهای دیجیتال به طرف قانونی شدن روان است و این قانونی شدن باعث از این میشه که اینستیتوشن ها مثل بلک راک، مثل فیدلیتی از دیگه کشورهای اروپایی مثل آلمان مثلا بیان وارد ارزهای دیجیتال یا وارد بیت کوین شوند و یک خبر خوب است در حالی که یک خبر بد است در کوتاه مدت و در بلند مدت. و فاندامنتال اصلی یک خبر بسیار خوب است که ما یک قسم قوانین داریم و اینا کوشش میکنن که قوانین داخل ارزهای دیجیتال زیادتر و زیادتر بسازن تا اینکه بتونن هم تکس خود بگیرن و هم برای ما زمینه مساعد بسازن که بتونیم ارزهای دیجیتال بالایشون زیادتر و زیادتر ترید بکنیم. جای نگرانی نیست. گفتم خبرها خوب است به خاطر بلند مدت و برای کوتاه مدت شاید یک کرش داشته باشیم قیمت بیت کوین 80000 70000 ببینیم. اگه کار شوه شاید روند نزولی در کل شروع شوه و منتظر فوریه و جنوری نباشیم. همه چیز امکان داره، پس آماده به همه کار باشین. الله حافظ، نگهدار همه شما.